بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. برادران عزیز و گرامی، یک سخنی بسیار عبارت از پند و از نصیحت، بسیار یک دلالت مفید، بسیار یک سخنی که انشاءالله برای گوش کردن بسیار راحت بخش، سخن حاتم اصم. برادران عزیز و گرامی، الله مهربان روح این عزیزان خدا را شاد کند که بسیار برای ما و شما نصیحت زیبایی کردند تا در زندگی هامان برای ما و شما این مصلحت ها بسیار در کار است. حضرت چی گفتن؟ گفتن العجلة من الشیطان. گفتن ای بندگان خدا، اصلا گفتن همین سراستیمگی، عجله، این راه یا کار از شیطان است. یعنی سراستیمگی بینیم برادرای عزیز، اگر یک نفر ماشینش تیز هی میکند، یک نفر تیز خوراکش میخورد، یک نفر بسیار با سرعت لباسش میپوشد، یک آدم بسیار با سرعت تیز راه میگردد، در همه اینها یک ضرر، یک زیان میبیند. پیامبر نازنین گفتند، حاتم اصم آورده ایستاده است که سراستیمگی این یک راه از راه شیطان است. الا فی خمس مواضع فانها من سنن رسول الله صلی الله علیه وسلم. مگر حضرت گفتند در 5 حالت، در 5 صورت سراستیمه باشه، زیرا در 5 حالت سراستیمه بودن این از سنت های پیامبر نازنین ما به شمار می رود. یکم اطعام الضیف اذا نزل. یکم سنت پیامبر همین است برادران عزیز که وقتی مهمان وارد خانه ما شد، درو برای او میگه دسترخوان پرتافتن و چیز از ضیافتی در خانه بودن پیش او آوردن، این از سنت های پیامبرمان هست. برادران عزیز، در پرتافتن دسترخوان، در آوردن هر یک نوع طعامی که داریم باید تأخیر نکنیم. سراستیمه آوردن این از سنت های پیامبر است. ایرا ما در همین حیات مانم میبینیم که اگر وقتی مردم همین خیلی احساس میکنن وقتی دسترخوان دیر پرتافته شد یا پیش مهمان دیر در آمده شد، الان مهمان خودش ناراحت حس میکند. یکم هرگاه مهمان آمد، درو دسترخوان پرتافتن، درو خوراک آوردن از سنت های پیامبر ما. 2 تجهیز المیت اذا مات. نفر از شما از دنیا گذشت، درو او را شستن، درو کفن کردن، درو به خانه آخرت گسل کردن، این هم از سنت های پیامبر ما به شما می رود. 3 تزویج البنت اذا بلغت. دخترکاتو که به سین و سال شوهر که در آمد، درو شوهر دادن
در شوهر دادنش سراستیمه بودن از سنت های پیامبرمون هست. چهارم و قضاء الدین اذا وجده، هرگاهی که مبلغی که در دست قرضدار باشی و یک مبلغی در دستت آمد، درو قرض مردم از گردنت ساقط کردن، اینم از سنت پیامبرمون هست. در اینم سراستیمگی از سنت های رسول الله به شمار می رود. 5 و توبه من الذنب اذا افرط، هرگاهی که گناهی را که انجام دادی از عقیبش برای توبه کردن سراستیمه باش، این هم از سنت های پیامبرمون به شمار می رود. الله مهربان توفیقی عمل کردنی بر این 5 سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را بر یکایک ما و شما نصیب بگرداند و در هر کدامش اندیشه کنین سراستیمگی در این کارها به خیر ما و شما هست. خداوند همه شما را حفظ کند. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.